درختان سیب. هر چیزی که برای رشد آن باید بدانید. درختان سیب می توانند در بیشتر خاک‌ها رشد کنند تا زمانی که آب راکد وجود نداشته باشد. از کاشت این درخت در مناطقی که آب تا چند ساعت پس از بارندگی راکد می‌ماند خودداری کنید. عمر: بومی آسیای مرکزی در شرق دریای خزر است. درخت سیب می تواند از 50 تا 80 سال عمر کند. اگر به خوبی مراقبت شوند بیشتر از 100 سال عمر می کنند. درختان سیب استاندارد می توانند تا 9 متر ارتفاع و عرض 7.5 تا 9 متر رشد کنند و سپس از بالا خمیده می شوند. آبیاری: باید ریشه ها را آبیاری کنید. سپس اجازه دهید آب قبل از آبیاری دوباره بیشتر جذب شود. درخت خود را عمیق آبیاری کنید و بگذارید ریشه ها کاملا خشک شوند و سپس در هفته یا ماه دوباره آبیاری کنید. اگر ریشه های درخت سیب شما هرگز خشک نشوند، در برابر پوسیدگی ریشه آسیب پذیر می شود. بهترین خاک: درختان سیب می توانند در طیف وسیع از خاک‌ها، از خاک رس با بافت متوسط تا سنگریزه های شنی رشد کنند. با این حال خاک‌های ضعیف نتایج ضعیفی را به همراه خواهند داشت و بهترین محصولات در خاک‌های شنی حاصلخیز و لوم‌ها یافت می شود. خاک‌ها باید به خوبی زهکشی شوند. گونه ها: بیشتر از 7000 گونه. نوردهی: درختان سیب به آفتاب کامل نیاز دارند. بنابراین جایی را انتخاب کنید که حداقل 8 ساعت در روز به طور مستقیم به درخت بتابد. درختان سیب مانند بسیار از میوه‌ها بهترین محصول را زمانی که در آفتاب کامل رشد می‌کنند تولید می‌کنند، که به معنی 6 ساعت یا بیشتر نور مستقیم خورشید در تابستان است. درختان سیب به خاکی با زهکشی خوب نیاز دارند، اما باید بتوانند مقداری رطوبت را حفظ کنند. دما: به طور کلی درخت سیب نسبت به سایر درختان میوه برگریز نیاز بیشتری به سرما دارد. محبوب ترین گونه های درخت سیب در مناطقی که دما به ندرت بالاتر از 32 درجه سانتیگراد می رود رشد می کنند. تکثیر و پیوند: با قیچی هرس تیز قسمتی از شاخه را به ارتفاع 15 تا 38 سانتی متر از نوک شاخه برش دهید. انتهای برش را در خاک اره‌ای مرطوب یا ورمیکولی به مدت 3 تا 4 هفته در زیرزمین خنک، سرداب یا یخچال نگهداری کنید. بهترین زمان برای قلمه‌های نرم چوب از اواسط بهار تا اوایل تابستان است. قلمه‌های سخت چوب در اواخر سال از اواسط پاییز تا اواسط زمستان برداشته می‌شوند. کوددهی: همه درختان باید در بهار قبل از 1 تیر باربر شوند. درختان سیب جوان که 1 تا 3 سال عمر دارند باید 30 سانتی متر یا بیشتر در سال رشد کنند. اگر کمتر از آن رشد می کنند، کود را در سالهای بعد 50% افزایش دهید. بهترین زمان برای کوددهی درخت سیب پاییز است که برگها ریزش می کنند. درختان میوه یک کود عالی با نیتروژن بالا را ترجیح می دهند. کنجاله خون، کنجاله سویا، کود مرغی کمپوست شده، کنجاله پنبه‌دانه و کنجاله پر همگی منابع نیتروژن ارگانیک هستند. آفات رایج: شته‌ها، حشره کمپیلوما، کنه زنگ، کنه تاول، پروانه ارمینه، حشره سیب و حشرات تریپس.
بهترین پهاش. درختان سیب در محدوده پهاش 5.8 تا 7 یا خاک کمی اسیدی به خوبی رشد می‌کنند. برای افزایش یا کاهش پهاش خاک از آهک و گوگرد استفاده کنید. با راهنمای سبز، با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با دیگران به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.